سلام و صلواتی که وارد شده به امام جواد تو کلمات معصومین این صلوات هست. اللهم صل و سلم علی الامام تاسع الابواب الفائق فی الجود علی الاجواد. سلام بر اون امام نهمی که خیلی در خونه خدا زیاد می اومد، اون کسی که در جود و بخشش فائق و برتر از همه بخششگرها بود. لقبش رو خودش هست، جواد و بخشنده، کار رو انداز، گره گشا. برای همینم در خونه امام جواد شیعه و حتی از اهل سنت دائم رفت آمد داشتند. در زمان خودش امام جواد به باب المراد معروف شد. باب المراد، مراد میده. البته این تو روایت نیومده این لقب باب المراد، ولی مردم داده بودند از بس حضرت گره گشا بود. یک کسی اومد به امام جواد علیه السلام عرض کرد که آقا به اندازه کرمتون به من یه چیزی بدید. امام جواد فرمود نمیتونم. خب چون نمیتونه دیگه، امام جواد کرمش وصل به کرم خداست، بی نهایته، نمیتونه بده. اون طرف گفتش آقا به اندازه ظرف من به من بدید، به اندازه مروت من به من بدید. امام جواد 200 دینار بهش، 200 دینار یعنی 200 مثقال طلا. شما الان ببینید 200 مثقال طلا چقدر هستش. وقتی که امام رضا علیه السلام پدر بزرگوارشون در مرو در خراسان بودن، شنیدن که خادمان امام جواد در مدینه، امام جواد اون موقع 6-7 سالش بود، او رو از درب پشتی خونه میبرن، چون جمعیت دم در اصلی خونه جمعیت می ایستاد. امام رضا از خراسان نامه نوشت، نامه نوشت که فرزندم شنیدم که خادمان تو رو از در کوچک، از در پشت میبرن بیرون، این کار رو نکن، قسمت میدم به حقی که من بر تو دارم از باب الکبیر، از درب بزرگ وارد شو، بیا بیرون، خارج شو و هر کی چیزی ازت خواست بهش بده، نگران نباش. این فرمایشی که امام رضا علیه السلام به فرزندشون کردن الانم برقراره. یعنی امام جواد از باب کبیر بخشش بر شیعیان وارد میشه. اگر کسی چیزی بخواد حضرت او رو رد نمیکنه. لذا معروف هست بین ماها تو مسائل دنیایی، تو حاجات دنیایی از امام رضا، از امام جواد بخواید. تو دعای توسل، تو مفاتیح رو اگه نگاه بکنی دو تا دعای توسل داره، یه دعای توسل معروفه، یه دعای توسل دیگر که شاید کمتر این رو دیده باشید. تو مفاتیح ببینید، تو اون دعای توسل دیگر حاجات دستبندی شده که کدوم حاجت رو از کدوم معصوم بخوای. مثلا فرض کنید رضایت به خوشنودی خدا و استقامت تو بندگی رو از پیغمبر، از حضرت زهرا، از امام حسن، از امام حسین. انتقام از دشمنان رو از امیرالمومنین بخواید. دفع یک ظالم و ستمگری رو از امام سجاد بخواید. مریضی ها رو، چه مریضی های جسمی چه روحی، از امام کاظم بخواید. تو سفرها سلامتی تو سفرها رو از امام رضا بخواید. وقت به امام جواد که میرسه تعبیر اینه تو همین دعای توسل: اللهم اینی اسألوک بحق ولیک محمد ابن علی علیه السلام الا جدت بهی علی من فضلک و تفضلت بهی علی من وسعک و وسعت بهی علی من رزقک. خدای عزت میخوام به حق ولیت امام جواد که از جود و بخشش و فضلت و از رزقت به من زیاد بدی، وسعت ببخشی، گشایش برای من درست کنی. یعنی امام جواد علیه السلام تو اضافه شدن رزق، تو گشایش کارها و باز شدن گره ها، تو حاجات دنیوی امام جواد علیه السلام رو ازش بخواد.